به نام خالق هستی. 48 قانون قدرت. قانون 35. قبل از اینکه خواندن کتاب را آغاز کنم، از شما دوستان عزیزم درخواستی دارم. لطفاً در صورت امکان ما رو لایک و به دوستان خود معرفی کنید. در هنر زمانبندی مسلط شوید. داوری بهتر است که هرگز عجله نکنید. عجله کردن نشان دهنده عدم کنترل بر خود و در طول زمان است. همیشه صبور به نظر برسید. انگار می‌دانید که بالاخره همه چیز به سراغ شما خواهد آمد. در زمانبندی مسلط شوید. روح زمانه را استشمام کنید، بیاموزید. وقتی هنوز زمانش نرسیده است، عقب بایستید و وقتی به نتیجه رسید، شدید ضربه بزنید. رعایت قانون. ژوزف فوشه که زندگی خود را به عنوان یک معلم مدرسه فرانسوی غیر قابل توصیف آغاز کرد، در بیشتر دهه 1780 از شهری به شهر دیگر سرگردان بود و ریاضیات را به پسران جوان آموزش میداد. با این حال او هرگز کاملا خود را به کلیسا متعهد نکرد و خود را به عنوان کشیش نذر نپذیرفت. او برنامه‌های بزرگتری داشت. او که صبورانه منتظر فرصت خود بود، گزینه‌های خود را باز نگه داشت و هنگامی که انقلاب فرانسه در سال 1789 آغاز شد، فوشه دیگر منتظر نماند. او از شر خرقه‌اش خلاص شد، موهایش را بلند کرد و انقلابی شد، زیرا این روح زمانه بود. از دست دادن قایق در این لحظه بحرانی می تواند فاجعه باشد. فوشه قایق را از دست نداد. او با دوستی با رهبر انقلابی روبسپتر به سرعت در صفوف شورشیان قرار گرفت. در سال 1792 شهر نانت فوشه را به عنوان نماینده خود در کنوانسیون ملی که در آن سال برای تنظیم قانون اساسی جدید برای جمهوری فرانسه ایجاد شد انتخاب کرد. هنگامی که فوشه برای نشستن در صندلی خود به پاریس رسید، شکاف شدیدی بین میانه‌روها و ژاکوبن‌ها رادیکال در گرفت. فوشه احساس کرد که در دراز مدت هیچ یک از طرفین پیروز نخواهد شد. قدرت به ندرت به دست کسانی میرسد که انقلابی را آغاز میکنند یا حتی کسانی که انقلاب را پیش میبرند. قدرت به کسانی میچسبد که آن را به نتیجه میرسانند. این همان سمتی بود که فوشه میخواست در آن باشد. حس زمانبندی او عجیب بود. او به عنوان یک میانه‌رو شروع کرد، زیرا میانه‌روها در اکثریت بودند. با این حال هنگامی که زمان تصمیم گیری درباره اعدام یا عدم اعدام لویی 16 فرا رسید، دید که مردم برای سر پادشاه فریاد میزنند. بنابراین رأی تعیین کننده را به گیوتین داد. حالا او تبدیل به یک رادیکال شده بود. با این حال وقتی تنش‌ها در پاریس به جوش آمدند، او خطر ارتباط نزدیک با یک جناح را پیش بینی کرد و موقعیتی را در استانها پذیرفت، جایی که می توانست برای مدتی دراز بکشد. چند ماه بعد او به سمت معاونت در لیون منصوب شد و در آنجا بر اعدام 10 اشراف نظارت کرد. با این حال در لحظه‌ای خواستار توقف کشتار شد و احساس کرد که حال و هوای کشور در حال تغییر است. با وجود خونی که از قبل روی دستانش ریخته بود، شهروندان لیون از او به عنوان یک نجات دهنده از آنچه به نام کشتار شهرت یافته بود استقبال کردند. فوشه تاکنون به خوبی ورقهای خود را بازی کرده بود، اما در سال 1794 دوست قدیمیش روبسپتر او را به پاریس فراخواند تا درباره اقداماتش در لیون توضیح دهد. روبسپتر نیروی محرکه ترور بود.
او سرها را به سمت راست و چپ فرستاده بود و فوشه که دیگر به او اعتماد نداشت به نظر می رسید که سر بعدی را فراهم کند. در چند هفته بعد مبارزه تنش‌آمیزی در گرفت، در حالی که روبیبستر آشکارا علیه فوشه انتقاد و او را به جاه طلبی‌های خطرناک متهم می‌کرد و خواستار دستگیری او می‌شد. فوشه هیله‌گر به طور غیر مستقیم‌تر کار می‌کرد و بی صدا از کسانی که از کنترل دیکتاتوری روبیبستر خسته می‌شدند حمایت می‌کرد. فوشه برای زمان بازی می کرد. او می دانست که هرچه بیشتر زنده بماند شهروندان ناراضی بیشتری می توانند علیه روبیبستر تجمع کنند. او قبل از اینکه علیه رهبر قدرتمند حرکت کند باید از حمایت گسترده برخوردار می شد. او هم بین میان روها و هم ژاکوبنها حمایت و نقش ترس زیاد از روبیبستر را بازی می کرد. همه از اینکه نفر بعدی به گیوتین بروند می ترسیدند. همه چیز در 27 ژانویه به نتیجه رسید. کنوانسیون علیه روبیبستر چرخید و سخنرانی طولانی معمول او را فریاد زد. او به سرعت دستگیر شد و چند روز بعد سر روبیبستر بود که در سبد افتاد، نه سر فوشه. هنگامی که فوشه پس از مرگ روبیبستر به کنوانسیون بازگشت، غیر منتظره ترین حرکت خود را انجام داد. با رهبری توطئه علیه روبیبستر از او انتظار می رفت که با میان روها بنشیند، اما او یک بار دیگر سمت خود را تغییر داد و به ژاکوبنها رادیکال پیوست. شاید برای اولین بار در زندگیش خود را با اقلیت همسو کرد. واضح است که او واکنش تحریک کننده ای را احساس کرد. او میدانست جناح میانه رو که روبیبستر را اعدام کرده و اکنون در آستانه به دست گرفتن قدرت بود، دور جدیدی از کشتار را آغاز خواهد کرد. این بار علیه رادیکال ها. فوشه کنار ژاکوبنها و قربانیان روزهای آینده نشسته بود. مردمی که در مشکلاتی که در راه بود بی عیب تلقی می شدند. طرفداری از تیمی که در شرف تبدیل شدن به تیم بازنده بود. یک بازی پر مخاطره بود، اما فوشه باید محاسبه می کرد که می توانست آنقدر سرش را نگه دارد تا بی صدا مردم را علیه میان روها برانگیزد و سقوط آنها را از قدرت تماشا کند. در واقع اگرچه میان روها در دسامبر 1795 خواستار دستگیری او شدند و او را به گیوتین می‌فرستادند، زمان زیادی گذشته بود. اعدام‌ها میان مردم محبوبیت نداشتند و فوشه یک بار دیگر از چرخاندن آونگ جان سالم به در برد. یک دولت جدید به نام دایرکتور اداره شد. با این حال این یک دولت ژاکوبین نبود، بلکه میانه رو بود، معتدلتر از دولتی که ترور را دوباره تحمیل کرده بود. فوشه آن رادیکال سر خود را حفظ کرده بود، اما اکنون مجبور بود نگاه خود را پایین نگه دارد. او برای چندین سال صبورانه در حاشیه منتظر ماند و به زمان اجازه داد تا هر گونه احساس تلخی را که نسبت به او وجود داشت کم کند. سپس به دایرکتور نزدیک شد و آنها را متقاعد کرد که اشتیاق جدیدی به جمع‌آوری اطلاعات دارد. او یک جاسوس حقوق بگیر برای دولت شد. در این کار عالی بود و در سال 1799 با منصوب شدن به عنوان وزیر پلیس جایزه دریافت کرد. اکنون او نه تنها قدرت گرفته، لازم بود جاسوسی خود را به هر گوشه از فرانسه بسط دهد، مسئولیتی که توانایی طبیعی او را برای بو کشیدن از جایی که باد می‌وزد بسیار تقویت می‌کرد. یکی از اولین گرایش‌های اجتماعی که او کشف کرد در واقع در شخص ناپلئون بود، ژنرال جوان وحشی که سرنوشت او را بلافاصله با آینده فرانسه در هم آمیخت. هنگامی که ناپلئون کودتا کرد، فوشه در 9 نوامبر 1799 وانمود کرد که خواب است. در واقع او تمام روز را خوابید.
ناپلئون به خاطر این کمک غیر مستقیم بالاخره کار او جلوگیری از کودتای نظامی بود. او را به عنوان وزیر پلیس در رژیم جدید حفظ کرد. طی چند سال بعد ناپلئون بیشتر و بیشتر بر فوشه تکیه کرد، حتی به این انقلابی سابق لقب دوک اودرا و با ثروت فراوان به او پاداش داد. با این حال در سال 1808 فوشه که همیشه با زمانه هماهنگ بود احساس کرد که ناپلئون در حال نزول است. جنگ بیهوده او با اسپانیا، کشوری که هیچ تعهدی برای فرانسه به شمار نمی رفت، نشانه ای بود که او در حال از دست دادن حس تناسب بود. فوشه که هرگز در یک کشتی در حال غرق شدن گرفتار نشد، با تالیران توطئه کرد تا ناپلئون را سقوط دهد. اگرچه توطئه شکست خورد، تالیران اخراج شد. فوشه ماند، اما او را در یک افسار محکم نگه داشتند. این امر نارضایتی فزاینده ای را از امپراتور منتشر کرد که به نظر می رسید کنترل خود را از دست می داد. در سال 1814 قدرت ناپلئون از بین رفت و نیروهای متفقان سرانجام او را فتح کردند. دولت بعدی احیای سلطنت به شکل پادشاه لوئیس 18 برادر لویی 16 بود. فوشه که دماغش همیشه هوا را برای تغییر اجتماعی بعدی میبویید، میدانست که لویی مدت زیادی دوام نخواهد آورد. او هیچ یک از استعدادهای ناپلئونی را نداشت. فوشه یک بار دیگر بازی انتظار خود را انجام داد، در حالی که دراز کشیده و از کانون توجه دور بود. مطمئناً در فوریه 1815 ناپلئون از جزیره البا، جایی که در آن زندانی شده بود، فرار کرد. لویی 18 وحشت کرد. سیاست‌های او شهروندانی را که برای بازگشت ناپلئون فریاد می‌زدند بیگناه کرده بودند. بنابراین لویی به مردی روی آورد که شاید می‌توانست مخفیگاهش را نجات دهد. فوشه رادیکال سابق که برادرش لویی 16 را به گیوتین فرستاده بود، اکنون یکی از محبوب ترین و تحسین شده ترین سیاستمداران در فرانسه بود. با این حال فوشه با یک بازنده طرف نمی شود. او درخواست کمک لویی را با تظاهر به اینکه کمک او غیر ضروری است رد کرد. سوگند یاد کرد که ناپلئون هرگز به قدرت باز نخواهد گشت، اگرچه او چیز دیگری می‌دانست. البته مدت کوتاهی بعد ناپلئون و ارتش شهروند جدیدش در حال نزدیک شدن به پاریس بودند. شاه لویی با مشاهده این که سلطنت خود در شرف فروپاشی است احساس می‌کرد که فوشه به او خیانت کرده است و مطمئن بود که او نمی‌خواهد این مرد قدرتمند و توانا در تیم ناپلئون باشد. پادشاه لویی دستور دستگیری و اعدام وزیر را صادر کرد. در 16 مارس 1815 پلیس فوشه را در یکی از بولوارهای پاریس محاصره کرد. بالاخره این پایان او بود. شاید، اما نه بلافاصله. فوشه به پلیس گفت که نمیتوان یکی از اعضای سابق دولت را در خیابان دستگیر کرد. آنها اجازه دادند به خانه برگردد، اما بعداً همان روز به خانه او آمدند و بار دیگر او را بازداشت کردند. فوشه سری تکان داد، اما آیا افسران آنقدر مهربان خواهند بود که به آقایی اجازه دهند قبل از خروج از خانه برای آخرین بار حمام و لباسهایش را عوض کند؟ آنها اجازه دادند. فوشه اتاق را ترک کرد و دقایق به پایان رسیدند. فوشه برنگشت. سرانجام پلیس ها به اتاق بعدی رفتند، جایی که نردبانی را مقابل یک پنجره باز دیدند که به سمت باغ پایین می رفت. آن روز و روز بعد پلیس پاریس را جستجو نمود تا فوشه را پیدا کند، اما در آن زمان توپ‌های ناپلئون از دور شنیده می‌شد و پادشاه و همه افراد شاه مجبور به فرار از شهر شدند. به محض ورود ناپلئون به پاریس، فوشه از مخفیگاه بیرون آمد. او یک بار دیگر جلاد را فریب داده بود. ناپلئون به وزیر سابق پلیس خود سلام کرد و با خوشحالی او را به
پست قبلی خود بازگرداند. در طول 100 روزی که ناپلئون تا زمان واترلو در قدرت ماند، اساساً این فوشه بود که فرانسه را اداره کرد. پس از سقوط ناپلئون، لویی 18 به تاج و تخت بازگشت و فوشه مانند گربه‌ای با 9 جان همچنان در دولت دیگری خدمت می‌کرد. تا آن زمان قدرت و نفوذ او به حدی افزایش یافته بود که حتی پادشاه جرأت نمی‌کرد او را به چالش بکشد. تفسیر: در دوره‌ای از آشفتگی بی سابقه، ژوزف فوشه از طریق تسلط خود در هنر زمانسنجی پیشرفت کرد. او چند درس کلیدی به ما می‌آموزد. اول، شناخت روح زمان بسیار مهم است. فوشه همیشه 2 قدم جلوتر نگاه می‌کرد. موجی که او را به قدرت می‌برد پیدا می‌کرد و سوار آن می‌شد. شما باید همیشه با زمان کار کنید. پیچ و خم‌ها را پیش بینی نمایید و هرگز قایق را از دست ندهید. گاهی روح زمان مبهم است. آن را نه با بلندترین و آشکارترین آن، بلکه با آنچه پنهان و خفته است بشناسید. به جای نگه داشتن ویرانه‌های گذشته، منتظر ناپلئون‌های آینده باشید. دوم، شناخت بادهای غالب لزوماً به معنای دویدن با آنها نیست. هر جنبش اجتماعی نیرومندی واکنشی قدرتمند ایجاد می کند و عاقلانه است که پیش بینی کنیم آن واکنش چگونه خواهد بود، همانطور که فوشه پس از اعدام روبستل انجام داد. به جای سوار شدن بر موج تاج لحظه، منتظر جزر و مد باشید تا شما را به قدرت بازگرداند. در مواقعی روی واکنشی که در حال دم کردن است شرط بندی کنید و خود را در پیشتاز آن قرار دهید. سرانجام فوشه صبر زیادی داشت و بدون صبر زمانبندی شما شکست خواهد خورد و به ناچار خود را بازنده خواهید یافت. زمانی که زمانها علیه فوشه بودند، او مبارزه نمی کرد، احساساتی نمی شد یا عجولانه حمله نمی کرد. او خونسرد بود و صبورانه حمایت خود را در میان شهروندان ایجاد کرد که سنگر قدرت بعدی او بود. هر زمان که در موقعیت ضعیفتری قرار می گرفت، برای زمان بازی می کرد که می دانست اگر صبور باشد همیشه متحد او خواهد بود. پس لحظه پنهان شدن در چمن یا لغزش زیر سنگ و همچنین لحظه برهنه کردن دندانهای نیش و حمله را بشناسید. مکان را می توانیم بازیابی کنیم و زمان را هرگز. نکات کلیدی در قدرت. زمان مفهومی مصنوعی است که خود ما خلق کرده ایم تا بی حد و حصر ابدیت و جهان را قابل تحمل‌تر و انسانی‌تر کنیم. از آنجایی که ما مفهوم زمان را ساخته ایم، می توانیم تا حدی آن را قالب بندی و با آن حقه بازی کنیم. زمان یک کودک طولانی و آهسته و با گستره‌های وسیع است. زمان یک بزرگسال با سرعت وحشتناکی می‌گذرد. پس زمان به ادراک بستگی دارد که می‌دانیم می‌تواند عمدن تغییر یابد. این اولین چیزی است که باید در تسلط بر هنر زمانبندی درک کرد. اگر آشفتگی درونی ناشی از احساسات ما باعث شود زمان سریعتر حرکت کند، نتیجه آن این است که وقتی واکنش‌های احساسی خود را به رویدادها کنترل کنیم، زمان بسیار کندتر حرکت می‌کند. این شیوه تغییر یافته برخورد با چیزها نشان از تمایل ما به طولانی تر شدن درک ما از زمان آینده دارد. همچنین راه احتمالاتی را باز می کند که ترس و خشم بسته می شوند و به ما اجازه می دهد تا صبری داشته باشیم که نیاز اصلی در هنر زمان سنجی است.
سه نوع زمان وجود دارد که ما باید با آن سر و کار داشته باشیم. هر کدام مشکلاتی را ارائه می دهند که با مهارت و تمرین قابل حل هستند. اولا زمانی طولانی است که نوعی از زمان می باشد و باید با صبر و راهنمایی ملایم مدیریت شود. باید برخورد ما با زمان طولانی بیشتر تدافعی باشد. در مرحله بعدی زمان اجباری وجود دارد. زمان کوتاه مدتی که ما می توانیم آن را به عنوان یک سلاح تهاجمی دستکاری کنیم و زمان مخالفانمان را به هم بزنیم. در نهایت زمان پایان است. هنگامی که یک برنامه باید با سرعت و قدرت اجرا شود، ما صبر نموده لحظه را پیدا کرده ایم و نباید دریغ کنیم. زمان طولانی. چویونگ نقاش معروف قرن 17 مینگ داستانی را نقل می کند که رفتار او را برای همیشه تغییر داد. اواخر یک بعد از ظهر زمستانی او برای بازدید از شهری که در آن سوی رودخانه از شهر خودش قرار داشت حرکت کرد. او چند کتاب و کاغذ مهم با خود می آورد و پسر جوانی را مأمور حمل آنها کرده بود. همانطور که کشتی به سمت دیگر رودخانه نزدیک می شد، چویونگ از قایقران پرسید که آیا آنها زمان خواهند داشت تا قبل از بسته شدن دروازه به شهر برسند یا نه، زیرا 1 مایل دورتر و شب نزدیک بود. قایقران نگاهی به پسر و دسته ای از کاغذها و کتابهای بسته انداخت. او پاسخ داد بله، اگر خیلی تند راه نری. با این حال همانطور که آنها شروع کردند، خورشید در حال غروب بود. چو و پسر از ترس اینکه در شب در خارج از شهر طعمه راهزنان محلی شوند سریعتر راه می رفتند و در نهایت به دویدن افتادند. ناگهان ریسمان دور کاغذها پاره شد و اسناد روی زمین پخش شدند. دقایقی طول کشید تا دوباره بسته را کنار هم بگذارند و وقتی به دروازه شهر رسیدند دیگر دیر شده بود. وقتی از ترس و بی‌حوصلگی به کار خود سرعت می دهید، لانه‌ای از مشکلات ایجاد می کنید که نیاز به رفع آن دارند و در نهایت خیلی بیشتر از زمانی که وقت خود را صرف کرده بودید وقت می گیرند. عجله کنندگان ممکن است گهگاه سریعتر به آنجا برسند، اما روزنامه ها به همه جا پرواز می کنند. خطرات جدیدی به وجود می آیند و آنها خود را در حالت بحران دائمی می بینند و مشکلاتی را که ایجاد کردند برطرف می کنند. گاهی اوقات اقدام نکردن در مواجهه با خطر بهترین حرکت شماست. صبر و عمدن سرعتتان را کم می کند. در نهایت با گذشت زمان فرصتهایی را ارائه می دهد که تصورش را هم نمی کردید. انتظار شامل کنترل نه تنها احساسات خود، همکارانتان است که با اشتباه گرفتن قدرت ممکن است سعی کنند شما را به انجام حرکات عجولانه سوق دهند. از سوی دیگر در رقبای خود می توانید همین اشتباه را تشویق کنید. اگر به آنها اجازه دهید در حالی که عقب می ایستند و منتظر هستند با سر به درد سر بیفتند. به زودی لحظات آماده‌ای برای مداخله و برداشتن مهره‌ها خواهید یافت. این سیاست عاقلانه استراتژی اصلی امپراتور بزرگ اوایل قرن 17 توکوگاوا ژاپن بود. وقتی اجداد او هیدویوشی سرسخت که به عنوان ژنرال خدمت می‌کرد تهاجم عجولانه‌ای به کره ترتیب داد، آیه‌یاسو خودش را درگیر نکرد. او می‌دانست که این تهاجم یک فاجعه خواهد بود و به سقوط هیدویوشی منجر می‌شود. بهتر است با حوصله در حاشیه بایستد، حتی برای چندین سال. سپس در موقعیتی باشید که قدرت را در زمان مناسب به دست بگیرید. دقیقاً همون کاری که آیه‌یاسو با هنرمندی بسیار انجام داد. شما عمدن زمان را کاهش نمی دهید تا طولانی تر زندگی کنید یا لذت بیشتری در لحظه ببرید، بلکه بهتر است بازی قدرت را انجام دهید. اول، زمانی که ذهن شما تحت تاثیر شرایط اضطراری دائمی قرار نگیرد، آینده را بیشتر خواهید دید.
دوم، شما قادر خواهید بود در برابر طعمه هایی که مردم مقابل شما آویزان هستند مقاومت و از تبدیل شدن به یک مکنده بی‌حوصله دیگر جلوگیری کنید. سوم، فضای بیشتری برای انعطاف پذیری خواهید داشت. به ناچار فرصت‌هایی پیش می‌آیند که انتظارش را نداشته اید و اگر آنها را مجبور کردید از دست می‌دادید. چهارم، بدون تکمیل اولین معامله از یک معامله به معامله دیگر نمی‌روید. ایجاد شالوده قدرت شما ممکن است سالها طول بکشد. مطمئن شوید که پایه ایمن است. یک لحظه در تابه نباشید. موفقیتی که به آرامی ایجاد می شود و مطمئناً تنها نوع ماندگاری است. در نهایت کند کردن زمان چشماندازی از زمانهایی می دهد که در آن زندگی می کنید. همچنین به شما اجازه می دهد فاصله مشخصی را طی کنید و شما را در موقعیتی کمتر احساسی قرار می دهد تا شکل چیزهای آینده را ببینید. عجولان اغلب پدیده های سطحی را با روندی واقعی اشتباه می گیرند و فقط آنچه را می خواهند می بینند. چه بهتر است ببینید واقعا چه اتفاقی می افتد، حتی اگر ناخوشایند باشد یا کار شما را سخت‌تر کند. زمان اجباری ترفند در اجبار کردن زمان این است که زمانبندی دیگران را به هم بزنیم و آنها را وادار کنیم که منتظر بمانند، سرعت خود را کنار بگذارند و درک خود را از زمان منحرف کنند. با برهم زدن زمان حریف در حالی که صبور هستید زمان را برای خود باز می کنید که نیمی از بازی است. در سال 1473 سلطان بزرگ ترکیه محمد فاتح از مجارستان برای پایان دادن به جنگ متوالی که سالها به راه انداخته بودند دعوت کرد. زمانی که فرستاده مجارستان برای شروع گفتگوها وارد ترکیه شد، مقامات ترکیه متواضعانه عذرخواهی کردند. محمد به تازگی استانبول پایتخت را ترک کرده بود تا با دشمن دیرینه خود اوزان حسن نبرد کند، اما او فوراً خواستار صلح با مجارستان و از فرستاده خواسته بود که در جبهه به او بپیوندد. وقتی فرستاده به محل درگیری رسید، محمد قبلا آنجا را ترک کرده بود و در تعقیب دشمن سریع خود به سمت شرق حرکت می کرد. چندین بار این اتفاق افتاد. هر جا که فرستاده توقف می کرد، ترک‌ها هدایا و ضیافت‌هایی برای او در مراسمی خوشایند و در عین حال وقتگیر می گذاشتند. سرانجام محمد اوزان را شکست داد و با فرستاده دیدار کرد. با این حال شرایط او برای صلح با مجارستان بیش از حد سخت بود. مذاکرات پس از چند روز پایان یافتند و بنبست معمول همچنان پابرجا بود. اما این برای محمد خوب بود. در واقع او در تمام طول مدت آن را به این صورت برنامه ریزی کرده بود. با نقشه کشیدن لشکرکشی خود به اوزان متوجه شده بود که انحراف ارتش خود به سمت شرق جناح غربی او را آسیب پذیر می کند. برای جلوگیری از سوء استفاده مجارستان از ضعف و مشغله خود در جاهای دیگر، او طعمه صلح را در برابر دشمنش آویزان کرد. سپس آنها را به انتظار کشاند. وادار کردن مردم به انتظار راهی قدرتمند برای اجبار کردن زمان است تا وقتی که متوجه نشوند شما در حال انجام چه کاری هستید. شما ساعت را کنترل می کنید. آنها در برزخ می مانند و به سرعت بدون چسب می آیند و فرصتهایی را برای شما باز می کنند که ضربه بزنید. اثر مخالف به همان اندازه قدرتمند است. شما حریفان خود را در عجله می اندازید. به آرامی برخورد خود را با آنها شروع کنید. سپس به طور ناگهانی فشار وارد و احساس کنید که همه چیز به یک بار اتفاق می افتد. افرادی که وقت کافی برای فکر کردن ندارند مرتکب اشتباه می شوند. پس ضرب العجل خود را برای آنها تعیین کنید.
این تکنیکی بود که ماکیاویلی در چزاره بورجیا تحسین می کرد. او در طول مذاکرات ناگهان به شدت برای تصمیم گیری فشار می آورد و زمان و صبر حریفش را برهم می زد. چه کسی جرأت دارد سزار را به انتظار وادار کند؟ جوزف دوین، دلال مشهور آثار هنری، می‌دانست که اگر به خریدار نامشخصی مانند جان دی راکفل مهلت بدهد، نقاش باید کشور را ترک کند و سرمایه‌دار دیگری به آن علاقه‌مند است. مشتری به موقع خرید می‌کند. فروید متوجه شد بیمارانی که سالها را در روانکاوی بدون پیشرفت سپری کردند، اگر تاریخ مشخصی برای پایان درمان تعیین کند، به طور معجزه‌آسایی در زمان خود بهبود می‌یابد. ژاک لاکان، روانکاو و مشهور فرانسوی، از این تاکتیک متفاوت استفاده می‌کرد. او گاهی اوقات 1 ساعت معمولی درمان را تنها پس از 10 دقیقه بدون هشدار پایان میداد. بعد از اینکه چندین بار این اتفاق افتاد، بیمار متوجه شد که بهتر است حداکثر استفاده را از زمان بکند، نه اینکه بیشتر ساعت را با صحبت‌های زیاد که هیچ معانی نداشتند تلف نماید. پس مهلت ابزار قدرتمندی است. چشم اندازهای بلا تکلیفی را ببندید و مردم را مجبور کنید تصمیم لعنتی خود را بگیرند یا به اصل مطلب برسند. هرگز اجازه ندهید شما را وادار کنند که با شرایط طاقت فرسا بازی کنید. هرگز به آنها وقت ندهید. شعبده‌بازها و شومنها در اخبار زمان متخصص هستند. هودینی اغلب می توانست در عرض چند دقیقه دستبند را رها کند، اما فرار را به 1 ساعت می رساند و تماشاگران غرق می کردند، زیرا زمان به توقف ظاهری می رسید. شعبده‌بازان همیشه می دانستند که بهترین راه برای تغییر درک ما از زمان اغلب کاهش سرعت است. تعلیق زمان باعث مکسی وحشتناک می شود. هرچه دستهای شعبده‌باز کندتر حرکت کند، ایجاد توهم آسان تر است و باعث می شود مردم فکر کنند خرگوش فوراً ظاهر شده است. جادوگر بزرگ قرن 19 ژان ژوئن روبرت هودین به وضوح به این تأثیر توجه کرد. او گفت هرچی داستان آهسته تر روایت بشه، کوتاه تر به نظر میرسه. آهسته تر رفتن کاری را که انجام می دهید جالب تر می کنه. مخاطب به سرعت تسلیم و مجذوب شما می شود. این حالتی است که در آن زمان به طرز لذت بخشی می گذرد. شما باید چنین توهماتی را تمرین کنید که در قدرت هیپنوتیزم و برای تغییر ادراک از زمان سهیم است. زمان پایان. شما می توانید بازی را با نهایت هنرمندی انجام دهید. صبورانه منتظر لحظه مناسب برای عمل باشید و رقبای خود را با به هم ریختن زمانبندی آنها از فرم خارج کنید. اما تا زمانی که ندانید چگونه آن را به پایان برسانید، این بازی اهمیتی نخواهد داشت. از آن دست افرادی نباشید که شبیه نمونه های شکیبایی به نظر می رسند، اما در واقع فقط می ترسند که همه چیز را به پایان برسانند. صبر بی ارزش است مگر اینکه با تمایل به افتادن بیرحمانه روی حریف در لحظه مناسب ترکیب شود. شما می توانید تا زمانی که لازم است منتظر بمانید تا نتیجه گیری به دست آید. زمانی که نتیجه حاصل شد باید به سرعت اقدام کنید. از سرعت استفاده نمایید تا حریف خود را فلج کنید. هر اشتباهی را که ممکن است مرتکب شوید سرپوش بگذارید و مردم را با حاله اقتدار و نهایی خود تحت تأثیر قرار دهید. با حوصله یک افسونگر مار را با ریتم‌های آرام و یک نواخت بیرون می‌کشید. اگر مار بیرون بیاید، آیا پای خود را بالای سر مرگبار آن آویزان می‌کنید؟ هرگز دلیل خوبی برای اجازه دادن کوچکترین مشکلی در پایان بازی وجود ندارد. تسلط شما بر زمانبندی واقعاً فقط با نحوه کار با زمان پایان قابل قضاوت است.
اینکه چگونه سرعت را تغییر می‌دهید و همه چیز را به نتیجه سریع و قطعی می‌رسانید. تصویر: شاهین صبورانه و بی صدا به دور آسمان میچرخد و با چشمان قدرتمند خود همه را می‌بیند. کسانی که زیر قرار دارند هیچ اطلاعی از ردیابی آنها ندارند. ناگهان هنگامی که لحظه فرار میرسد، شاهین با سرعتی که نمیتوان آن را تصور کرد به پایین میآید. قبل از اینکه طعمه‌اش بفهمد چه اتفاقی افتاده است، چنگال‌های رازمانند پرنده آن را به آسمان برده است. قدرت: در تمامی کارها جذر و مدی وجود دارد که به شانس ختم می شود. من حذف شده‌ام. تمام سفر زندگی آنها در کم عمق و فلاکت است. تغییر روی کرد: هیچ قدرتی در رها کردن افسار و انطباق با هر آنچه زمان می آورد وجود ندارد. تا حدی باید زمان را هدایت کنید، وگرنه قربانی بیرحم آن خواهید شد. بر این اساس هیچ تغییری برای این قانون وجود ندارد. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.